اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی از ما عزیزان من درباره فتنه های آخر الزمان بود و ما بار بار امیر میگم که در فتنه های آخر الزمان حق از باطل جدا میشه، بالکل غلبیل میشه، انسان ها غربال میشه که است در فارسی میگه. انسان ها کثیر تعداد چی ممکنه بور در بغل باطل بشنه، شاید کم تعداد در طرف حق که است باید. لذا ما شما باید هوشیار باشیم. میخوایم این رو بگم که در آخر زمان منافق و مؤمن باید جدا شونه. خدا امتحان گرفتنی هسته، خدا آزمایش گرفتنی هسته از ما شما. ما میخوایم مثال بزنم که چون امتحان و آزمایش یا فتنه‌ای که ما شما مبتلا میشی این سنت های الهی هسته، باید طرفش متوجه بدی و یعنی خدا نمیخواه که شما را امو طرفی از خود بیاره. باید ما شما آزمایش شونیم، باید ما شما امتحان شونیم، باید ما شما غلبیل شونیم که ما طرف حق هستیم یا طرف باطل. گفتم که بسیاری از افرادها در آخر زمان در جبهه باطل موره. میخوایم مثال بزنم. روایت است از رسول خدا برای حضرت زهرا که تو و علی یعنی همسر تو آزمایش میشین و از طریق آزمایش شما جبهه حق و جبهه باطل هم باید آشکار شونه. گفت که ای پدر گرامی یا رسول الله، آیا تو گیری خدا دعا نکردی که مو در زی آزمایش مبتلا نشنی؟ رسول خدا گفت ما دعا کردم، لیکن پروردگار علم دعا از مرا قبول نکرد. شما توقین حتی خداوند متعال در مورد آزمایش و در مورد امتحان دعای رسول خدا را قبول نمونه، دعای رسول خدا را قبول نمونه. هو الذي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. یک مسابقه یا یک رقابتی هست بین امت رسول خدا و بین بشریت که کی بهترین عمل انجام میده، لیکن قبل از لیبلوکم یعنی ابتلا مونه، د بلا و د آزمایش و د امتحان مو شما را گرفتار مونه و باید مو آزمایش شونیم، باید مو شما امتحان شونیم. باید امت شناخته شونه از مصیبت هایی که بر علی مایا و بر خاندان علی مایا، بر خانه حضرت زهرا مایا، باید امت باید شناخته شونه. لذا از من باید آیندگان از این روایت که متوقمونی آیندگان باید عبرت بگیره و روایاتی که درباره آزمایش ها وارد شده، درباره نشانی های قیامت بیان شده، درباره نشانی های آخر زمان بیان شده و نشانی های ظهور بیان شده، ما شما باید متوجه باشی. یک نکته دیگه ای که در خدمت شما بگم، این آزمایش ها برای چیه؟ نکته واقعا دقیق غیر توجه کنین که وقتی رسول خدا صلی الله علیه و سلم مبعوث به رسالت شد، بعد از او که آزمایش ها شروع شد، یعنی قبل از او آزمایش نبود، قبل از او امتحان نبود، قبل از او به شدت فتنه ها نبود. یعنی فتنه ها یک معنیش همی امتحان الهی، لیکن بعد از اینکه مبعوث به رسالت شد امتحان الهی شروع شد برای امت رسول خدا در مدینه، مومنین در جنگ ها و از بعد در زمان ائمه اطهار این آزمایش ها و این امتحانات تا غایب شدن امام زمان علیه السلام این به شدت اختیار گرفته که پس امتحانات بعد از مبعوث به رسالت، لیکن در آخر زمان قبل از ظهور میشه. اونج بعد بود، اینج قبل است. یعنی چی؟ یعنی خدای میخواه که قبل از ظهور باید نفاق، جبهه نفاق و جبهه حق باید جدا شونه، باید جدا شونه تا افرادهایی که وارد ظهور میشه و بعد از ظهور حکومت امام زمان را اینا درک مونه، دیگه اونج نفاق و اونج منافقت و اونج جبهه باطل و غیره باید نباشه، جبهه باطل باید نباشه. لذا از من حتی در قبل از ظهور یک نفرم نمیتونه بگه که ما در آزمایش گرفتار نیستم، ما در امتحان گرفتار نیستم. امتحانات هم مختلف است، امتحانات مختلفه. امتحانات اجتماعی مانند سوریه یا مانند شام است، مانند حزب الله یا فلسطین، غزه یا مسئله که مومن گنه که کی در جبهه باطل موره، کی در جبهه حق موره. امی ترکی که بسیار مسلمان ها ایر میگفت که ای
خلیفه مسلمین است یا امیرالمومنین است. از اول این ظاهری طور پر غزه را حمایت میکرد، امروز در مسئله سوریه ای خود آشکار کرد، نشون داد. و همینطور اسلامی ممالک سعودی و اینا آهسته آهسته خود نشون داده، مور و روشنبینی شده مور برای مسلمان ها، برای انسان های دنیا که کی واقعا طرفدار مظلوم هسته و کی طرفدار ظالم هسته. همینطور در ریزه پیمانه ما شما هم در مختلف چیزها و مختلف حالات مو شما امتحان میشی. یک گروه ممکنه در مختلف گروه خو امتحان چونه، یک بچه که است، یک جوان ممکنه در مسئله ذاتیشی امتحان چونه. بهرحال از 4 طرف امتحانات الهی هجوم که است میره. مو باید از خدا کمک بخوای و هوشیار باشی، با بصیرت باشی و استغفار که است زیاد کنی و امام زمان را زیاد دعا کنی، از اونها استمداد کنی، از اونها مدد بخوای تا مو شما گمراه نشنی و در جبهه باطل نری. مو در سوشال میدیا از من مینگرنی واقعا بسیاری از مذهبی ها الان که دل چی پاک است، نیت چی صاف است، لیکن از کم علمی خو بے بصیرتی خو یک جمله در سوشال میدیا میده، یک فیسبوک میده، یک پست میده که او اتوماتیکلی یعنی خود به خود جبهه باطل را در حمایت مونه، او را در پروموت مونه. لذا یعنی یک ناآگاهانه طور پر در جبهه باطل رفته. مو باید هوشیار باشی، با بصیرت باشی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.